هزینه چند هزار میلیاردی نگهداری از جنگنده‌های 50 ساله نیروی هوایی. ایران چقدر پول برای نگهداری از جنگنده‌های فرسوده و منسوخ خودش هزینه میکنه؟ کدوم تایپ جنگنده ایرانی پر دردسر و پر هزینه تره؟ آیا هزینه کردن این همه پول برای عملیاتی نگه داشتن این جنگنده‌های فرسوده کار عقلانیه؟ با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. همونجوری که میدونین در طول 45 سال اخیر نیروی هوایی ایران به دلیل تحریم‌های تسلیحاتی، تحریم و مشکلات فناوری که داره، میراثدار جنگنده‌های 50 تا 60 سال پیش حکومت پهلویه. و میانگین سن جنگنده‌های نیروی هوایی ایران چیزی در حدود 40 تا 50 سال تخمین زده میشه. که نشون دهنده سن بالا و فرسودگی شدید ناوگان هوایی ایرانه. موضوعی که توی نمایشگاه هوایی کیش هم اونو به چشم دیدیم و جالبه بدونین تنها جنگنده تامکت نیروی هوایی که قرار بود توی این نمایشگاه حضور داشته باشه در میانه این نمایشگاه با مشکل ژنراتور مواجه شد و همین مسئله هم باعث شد حتی درگ تامکت با ماشین‌های سوپر اسپورت این نمایشگاه کنسل بشه. و از اونجایی که جنگنده مذکور یکی از جنگنده‌های دستچین شده این ناوگان فعلی بود و باز با این مشکل روبرو شده بود، نشون دهنده وضعیت ضعیف ناوگان هوایی کشور. و البته متاسفانه ایران هم با توجه به شرایط فعلی و تا چند سال آینده که ناوگان سوخو 35 های خودش رو به شکل کامل تحویل بگیره، ناچاره که از این جنگنده ها استفاده بکنه. و همین دلیله که چندین پکیج ارتقایی هم براشون در نظر گرفته و خب ما توی این ویدیو میخوایم ببینیم که ناوگان غربی ایران مثل ناوگان سری F4 و F5 و F14 و یا ناوگان میگ و سوخو 24 و 35 ایرانی چه مقدار هزینه نگهداری دارن و این هزینه رو با جنگنده‌های مدرن غربی و شرقی مقایسه بکنیم و در نهایت ببینیم که عملیاتی نگه داشتن این جنگنده‌ها برای ایران صرفه داره یا نه. خب دوستان، با جنگنده نسل 4 F14 تامکت شروع میکنیم. هر ساعت پرواز تامکت چیزی بین 30 تا 40 هزار دلار هستش و هزینه آموزش خلبانان اون هم 900 هزار دلاره. هر تامکت به صورت سالانه 700 میلیارد تومان هزینه داره. چنین هزینه سنگینی وقتی شما 30 فرمند از اون رو داشته باشید معادل 24 هزار میلیارد تومان میشه. این با در نظر گرفتن کل هزینه‌هایی که از زمان ورود به خدمت شده با هر بار سقوط ناجا چیزی حدود 200 میلیون دلار ضرر میکنه که رقم خیلی زیادیه. در مقام قیاس با هزینه‌های F35 باید بگم که هر ساعت پروازی در این جنگنده چیزی بین 40 تا 50 هزار دلاره. و سالانه روی دسته کشور حدود 800 میلیارد تومان یا 12 میلیون دلار خرج می‌ذاره. فقط هلمت F35 حدود 400 هزار دلار آب می‌خوره. در کل F35 خب به عنوان یک جنگنده مدرن هزینه‌هاش طبیعیه. اما یه جنگنده مثل تامکت با اینکه قدیمیه در بحث هزینه‌ها دست کمی از اون نداره. جنگنده بعدی F4 فانتوم 2 هستش. هر ساعت پرواز فانتوم در حال حاضر بین 8 تا 10 هزار دلار هزینه داره. هزینه هر ساعت نگهداری اون 5000 دلار و هزینه هر ارتقای اساسی اون نزدیک 8 میلیون دلاره. با این حساب هزینه کلی هر فروند چیزی حدود 200 تا 300 میلیارد تومانه. و اگه 70 فروند از اون رو داشته باشید نزدیک به 17 هزار میلیارد تومان در سال هزینه روی دستتون میذاره. حالا اگه هر فروند جنگنده فانتوم سقوط کنه یا زمینگیر بشه، ناهجا به احتساب هزینه‌ای که این 5 دهه کرده چیزی حدود 50 میلیون دلار ضرر میکنه. حالا میرسیم به بخش ارزونتر ماجرا، یعنی جنگنده F5 تایگر. کل هزینه هر ساعت پرواز به علاوه تعمیر و نگهداری تایگرها چیزی حدود 4700 دلار در میاد. یعنی هزینه‌های کلی اونا در هر سال بین 70 تا 100 میلیارد تومان میشه. حتی اگه ناوگان 80 فروندی از اون آماده باشه چیزی حدود 6500 میلیارد تومان خرج برمی‌داره. حالا اگه هر فروند تایگر سقوط کنه حدود 20 تا 28 میلیون دلار به ناهجا ضرر وارد میکنه. که این هزینه به خاطر عمر طولانی خدمتشه. ایران یه جنگنده غربی دیگه هم داره که میراژ F1 هستش. این جنگنده فرانسوی از عراق به ایران پناهنده شده و البته ناوگان خیلی سر و حال و موثری هم نیست. هر ساعت پرواز این جنگنده چیزی حدود 14 تا 17 هزار دلار هزینه داره. اونم با احتساب هزینه‌های جانبی مانند تعمیر و نگهداری و دلیل قیمت بالاتر اون هم در دسترس نبودن قطعاتشه. چرا که این جنگنده یک مهمون ناخونده برای ناجا بوده. جنگنده‌های میراژ به طور سالانه 250 میلیارد تومان هزینه دارن و یک ناوگان 20 فروندی از اون چیزی حدود 5000 میلیارد تومان میشه.
با هر بار سقوط میراج F1 با توجه به هزینه‌هایی که نیروی هوایی براش در طول این 3 دهه کرده، چیزی حدود 43 میلیون دلار بهش ضرر میزنه. اونم جنگنده‌ای که توان رزمی مفیدی میتونست داشته باشه. این وضعیت ناوگان غربی نهاجا هستش که از دلایل هنگفت بودن هزینه‌ها میشه به تحریم‌های شکننده و کمبود قطعات مورد نیاز و سخت پیدا شدن اون قطعات، فرسودگی و عمر بالای ناوگان و در نهایت تورم سالانه اشاره کرد. حالا میریم سراغ ناوگان شرقی و گل سرسبد آینده نهاجا، یعنی سوخو 35. اول با جنگنده میگ 29 شروع میکنیم. میگ 29 در هر ساعت پروازی چیزی حدود 20 تا 25 هزار دلار براش هزینه میشه. همچنین هزینه ارتقای اون به استانداردهای UPG و SMT چیزی حدود 15.5 تا 19 میلیون دلاره. هر جنگنده میگ 29 در یک سال باید چیزی حدود 220 میلیارد تومان هزینه‌اش بشه. یعنی با ناوگان حدود 24 فروندی چیزی حدود 5000 میلیارد تومان در میاد. با توجه به هزینه‌هایی که طی این 3 دهه شده، هر سقوط میگ‌ها حدود 47 میلیون دلار خسارت میزنه. البته این رقم در صورت ارتقاهای متعدد و افزایش عمر خدمتی به 70 میلیون دلار میرسه. جنگنده شرقی دیگر ناوگان ما شمشیربازهای سوخو 24 فنسر هستند. هر ساعت پرواز این جنگنده قیمتی در حدود 16 تا 19 هزار دلار داره و قیمت هر ساعت تعمیر اون چیزی حدود 4000 دلاره که در مجموع بین 20 تا 25 هزار دلار میشه. هزینه ارتقای اون بین 11 تا 15 میلیون دلاره. هزینه نگهداری سالانه اون چیزی در حدود 150 تا 170 میلیارد تومانه که برای حدود 30 فروند اون رقمی در حدود 5000 میلیارد تومان رو میشه تخمین زد. به طور کلی میزان خسارتش توی هر سقوط با توجه به هزینه‌های حساب شده حدود 41 میلیون دلاره. در صورت ارتقا این عدد به 52 تا 56 میلیون دلار میرسه. این جنگنده جزء معدود جنگنده‌های کاربردی در ایرانه که خرج خیلی زیادی هم نداره. جنگنده‌های شرقی دیگری مثل سوخو 22 F7 ایرگارد هم هستن که هزینه چندان زیادی ندارن. پس راست به سراغ جنگنده سوخو 35 بگیم. جنگنده سوخو 35 که هر ساعت پرواز بسته به ماموریت چیزی حدود 30 تا 40 هزار دلار قیمت داره. البته این با هزینه تعمیرات ساعتی هم هستش و به طور کلی اندکی از تامکت ارزون‌تر در میاد. به طور کلی هزینه سالانه اون به طور میانگین 600 میلیارد تومان در میاد و اگه یه ناوگان 50 فروندی از اون باشه چیزی حدود 30,000 میلیارد تومان در سال آب میخوره. هر جنگنده سوخو 35 با هزینه پشتیبانی اون 120 میلیون دلار در میاد. این جنگنده همونطور که میبینید از تامکت برای ما ارزون‌تر در میاد و این نشون دهنده اینه که یه جنگنده تخصصی راهگیر مانند تامکت در طول سالیان دراز با توجه به کارایی بالایی اون هزینه‌های خیلی هنگفتی رو روی دست نیرو میذاره. البته جنگنده سوخو 35 هم همچین ارزون نیست، اما نسبت به رقبای غربی خودش به شدت ارزون‌تر در میاد. برای مثال جنگنده F15X با هزینه‌های پشتیبانی و نگهداریش 2 برابر سوخو 35 در میاد و هزینه‌های پروازیش هم دست کمی از تامکت و سوخو 35 نداره و اندکی از F35 کمتره. این جنگنده اگه در ایران بود هزینه سالانه اون نزدیک 750 میلیارد تومان در میاد. البته باز بخوایم حساب کنیم به نسبت کارایی که ارائه میده به شدت خوبه. ولی این هزینه‌ها در نیروی هوایی و به خصوص جنگنده‌ها طبیعیه، چون که جنگنده‌ها در امروزه کارایی به شدت بالایی دارن و ماموریت‌های مختلفی بهشون معول میشه. در نتیجه قیمت کمی هم ندارن. یک کشور باید با توجه به نیازها و تهدیدات خودش هزینه کنه و همینطوری که هر چی که بهتر بود رو نخره، چون که هزینه اضافی یک جنگنده به شدت زیاده و در طول عمر اون چندین برابر مبلغ خرید رو باید خرج کنه تا اون ناوگان رو بتونه سر پا نگه داره. در ایران فقط جنگنده‌های تامکت و فنسر ارزش در خدمت موندن رو دارن و سایر جنگنده‌ها به شدت قدیمی هستند. تامکت هم باید ارتقای متعددی رو ببینه تا بتونه در امروزه کارایی خوبی داشته باشه. اما نهایتاً این جنگنده تا یک دهه دیگه میتونه جوابگوی نیاز ما باشه و بعد از اون باید سریعا با یک جنگنده دیگر جایگزین بشه، چون که دومین دور خدمتی 30 سالگی خودش رو تموم میکنه و دیگه اون تاب و تحمل رو نداره. یا باید با یه راهگیر دیگه جایگزین بشه یا نقش اون حذف بشه، چرا که جنگنده به شدت گرونیه و صرف هزینه‌های بیشتر اونم برای تهدیداتی مانند نسل ششم ها بیفایده است. جنگنده‌های دیگر مانند فانتوم و تایگر همین الان هم عمر خدمتیشون رو سپری کردن و دارن وارد دهه ششم خدمتیشون میشن. پس ارتقای اونا حتی در نقش‌های حامل تسلیحاتی دوریستا هم فایده خاصی نداره، چرا که ناوگان تازه نفسی نیستن. اما فنسرها نسبتاً تازه‌تر هستن و در صورت گرفتن ارتقاهای متعدد میتونن نقش خوبی در حامل تسلیحات دوریستا مثل موشک‌های بالستیک و کروزی ایفا کنن.
اما در نهایت و بهترین حالت و شرایط آرمانی کمتر از 2 دهه دیگر پاسخگوی نیاز باشند و باید و حتما جایگزین بشن. البته فنسرها جنگنده های خیلی گرونی نیستن و کارایی اون برای ما از میگ 29 ها بیشتره، هرچند نقش دو جنگنده متفاوته، اما میگ 29 عملا حتی با گرفتن SMT در بهترین حالت 1 دهه دیگه جوابگو باشن، در صورتی که هزینه اونا تفاوت چندانی با فنسرها نداره. پس بهتر نقش دفاع نقطه‌ای میگ 29 هم به طور کامل حذف بشه. در نهایت وضعیت نیروی هوایی تازه با ورود سوخو 35 وارد فاز جدیدی میشه و ایران باید مشکلات دیگر نیروی هوایی خودش رو برطرف کنه تا بتونه حریف رقبای سنتی خودش بشه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید و از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.